اون چیزی که واقعا در این زمینه جای تعجب هست، این تشتت و این سردرگمی و این آشفتگی در میان فرق شیعه این اصل در روایاتی داره که در این زمینه وجود دارد. گذشته از این که نص صریحی وجود نداشته، بلکه روایاتی هم صریح وجود دارد که این مهدی موعودی که شیعه در انتظارش هستند و امام زمانشون هست، این اساساً با گفتار خود ائمه ولادتش از عدم ولادتش مشخص نبوده. حتی خود اصحاب حسن عسکری در این زمینه اختلاف نظر داشتند و این باور رو در واقع نمیتونستن درک بکنن، زیرا که خود ائمه اهل بیت فرمودند که مهدی آخر الزمان یا امام زمانی که در آخر میاد ولادتش یک ولادت موهومی هست، یک ولادتی هست که شما نمیدانید که آیا به دنیا اومده یا به دنیا نیومده. و در این روایات متاسفانه این چیز رو میبینیم. به طور مثال من چند روایت رو در اینجا آماده کردم از کتاب بحار الانوار جلد 51 صفحه 139. روایاتی در این زمینه وجود دارد. بابی رو قبلا منعقد کرده به عنوان باب ماروی عن الباقر صلوات الله علیه فی ذلک. در بحث مهدویت و امام زمان میدونیم که کتاب بحار الانوار جلد 51 و 52 و 53 شو یک بخشی بزرگی رو اینو اختصاص داده به تاریخ زندگی امام زمان خودشون. و در اینجا بعد از ولادتش روایتی رو آورده، ادعا میکنه از رسول الله بعد از حضرت علی، حسن، حسین و بقیه ائمه که در این زمینه وجود داشتند و نهایتا حضرت باقر که یکی از این افراد هست. من چند روایت رو که از امام باقر در این زمینه نقل شده خدمت شما بیان میکنم. در کتاب بحار الانوار جلد 51 صفحه 139 مطلبی دارد از این قرار که میگوید و روایت دهم هست. روایت دهم میگوید که علی بن احمد عن عبد الله بن موسى عن ابن ابي الخطاب عن محمد بن سنان عن ابي الجارود قال سمعتن. در اینجا لفظ سمعتن صيغه مؤنث آورده که ظاهرا این اشتباهی طایفی شاید باشه. میگه که من از ابو جعفر شنیدم که ایشون میفرمودند یقول لا یزالون ولا تزال شیعیان و همچنین تو، میگه شیعیان و همچنین تو که خطاب به ابوالجارود میکنند، الا یزالون ولا تزال حتی یبعث الله لهذا الامر من لا تدرون خلق ام لم یخلق. این خطاب به ابوالجارود هست که یکی از اصحاب ائمه هست و جایگاه بزرگی رو نزد ائمه داره. مستقیما روایت میکنه از ابو جعفر، میگوید که هم تو و هم مردم، یعنی تمام شما شیعیان من، لا یزالون ولا تزال حتی یبعث الله لهذا الامر، یک کسی رو الله متعال مبعوث میکنه در این زمینه که من لا تدرون خلق ام لم یخلق، شما نمیدونید، آگاه نیستید که این فرد به دنیا اومده یا به دنیا نیومده، یعنی اصل ولادتش برای شما معلوم نیست. و در روایت بعدی دقیقاً همین مطلب را با سند دیگر آورده. علی ابن حسین از محمد ابن عطار، محمد ابن حسین رازی عن ابی الخطاب مثله. روایت بعدی که روایت 11 هست باز هم با سند دیگری محمد ابن همام قال حدثنا الفزاری و الی آخر تا باز بنسبت به ابی الجارود عن ابی جعفر علیه السلام قال انه قال لا تزالون تمدون اعناقكم الى الرجل منا، شما همیشه گردنتون دراز هست به هر یک از افراد ما، تقولون هو هذا، که این همون شخص است. و این نقطه جالبی هست در اینجا که امام ابو جعفر میگه که هر کسی از ما ائمه که میاد شما میگه که مهدی هست، و هر کدوم که بمیره میگن مهدی، هر کدوم که بمیره مهدی است و چند مهدی دیگر به اصطلاح به وجود میاد. میگه لا تزالون تمدون اعناقكم الى الرجل منا، هر یکی از ما که میاد شما میگید تقولون هو هذا، این خودش هست، فیذهب الله به، اما خداوند متعال اینو از دنیا میبرد و میرود. این حتی یبعث الله لهذا الامر من لا تدرون ولد ام لم یولد، تا اینکه یک کسی به دنیا میاد که شما نمیدونید که این فرد به دنیا اومده یا به دنیا نیومده. یولد خلق ام لم یخلق، اصلا آفریده شده، خلق شده یا خلق نشده. وقتی که این ابهام در اصل اقوال خود ائمه وجود دارد که ائمه خودشون به شیعیان گفتند که شما شیعیان نمیدونید که این به دنیا اومده یا به دنیا نیومده. وقتی که امام معصوم با چند روایت و چندین حدیث از ایشون نقل شده که ایشون میفرمایند که شما نمیدانید که امام زمان یا مهدی که شما در انتظارش هستی، هر کسی رو به جای مهدی میگیرید، شما نمیدونید که اون متولد شده یا متولد نشده.
شما نمیدونید که خلق او لم یخلق، آفریده شده یا آفریده نشده. این مطالبی از این قبیل نه تنها از امام ابو جعفر امام باقر روایت شده، از ائمه دیگر هم روایت شده. به طور مثال امام جعفر در روایتی که در اصول کافی از جلد 1 صفحه 337 در اونجا مطلبی داره به این که و هو الذی یشک فی ولادته، مهدی اون کسی هست که ولادتش مشکوک هست، شما شک داری درباره ولادتش. یعنی اینکه در واقع ولادت مهدی یک امر یقینی و قطعی نیست. و خود این که شیعه در تمام این دوران و خصوصا شیعیان حسن عسکری تقسیم به بالغ بر 12 فرقه شدن، این خودش دلیل بر اینی هست که واقعا این تردد و این آشفتگی و این عدم آگاهی از ولادت یا عدم ولادت مهدی این سبب شده که شیعیان در واقع ائمه به این اندازه در این زمینه دچار تشتت و دچار اختلاف و تفرقه بشوند. پس بنابراین این بحثی که ما داریم که ولادت مهدی ثابت نیست، یک بحثی هست که ریشه و اصلش برمیگرده به روایت خود شیعه، روایاتی که بزرگان شیعه و راویان شیعه از ائمهشون در واقع روایت کرد.